نیمرو درست کردن یکی از اون اولین غذایی است که ما هممون تو بچگی یاد میگیریم و یه غذایی است خیلی مقوی و خوشمزه که چند تا نکته کوچیک آشپزی کمک میکنه به ما که یک غذایی داشته باشیم در نهایت با ظاهری حرفه‌ای‌تر و گارنیش جذاب‌تر. از اون طرف چند تا نکته تغذیه‌ای هم هست که کمک میکنه به ما که یک ماده غذایی داشته باشیم با ارزش غذایی بالاتر و باز به دور از خیلی از بیماری‌ها مثل سرطان‌ها و یا برخی از بیماری‌های گوارشی. اگه دوست دارین این نکات رو بدونین لطفاً ادامه ویدیو رو با ما باشید. سلام، من آرشم و تو آنکودایت به صورت هفتگی ویدیوهایی رو در رابطه با غذا، آشپزی، صنعت غذا و کلا هر چیزی که مربوط به غذا هست آپلود می‌کنیم. اگه از این سبک ویدیوها خوشتون میاد و کلا عاشق غذا هستین، ممنون میشم که ما رو فالو کنید، یا اگه دارین در یوتیوب ما رو ببینید، ممنون میشم که ما رو سابسکرایب کنید و اون علامت زنگوله بغلش هم بزنید. خب بریم سراغ کارمون. اولین مرحله برای پختن تخم مرغ انتخاب تابه هست. انتخاب تابه با توجه به اینکه حالا تخم مرغ یک ماده غذایی غلیایی هست و مدت زمان پخت کمی هم داره، تقریبا طیف وسیع از تابه ها رو ما میتونیم استفاده کنیم. با این حال بهترین تابه‌ای که میشه استفاده کرد یا تابه های چدنی هستن یا تابه های استیل ضد زنگ. این دوتا بهترین تابه هستن، ولی خب پرکاربردترین تابه معمولا تابه های روحی هستن. تابه های روحی یه مشکلی که جدیداً پیدا کردن این بحث اینه که الان دیگه این روحیای ما روحی نیستن، بیشتر آلومینیومن و خود آلومینیوم میتونه یکم مشکل زا باشه. بعد که تابمون رو انتخاب کردیم باید بذاریمش روی شعله متوسط. روی شعله متوسط از این نظر میذاریم که شعله وقتی خیلی حرارتش کم باشه کلا مدت زمان پخت افزایش میده که حالا یا حوصله سربر میشه یا از نظر تغذیه بعضی موقع زیاد مناسب نیست، یا اینکه ما دمامون رو خیلی زیاد کنیم خب روغنمون زود میسوزه و در نهایت باعث میشه ترکیبات تولید بشه که برای ما مناسب نیست. پس شعله متوسط بهترین حالت رو برای شما میده. وقتی تابتون هم گذاشتین رو شعله، قبل از اینکه روغن رو اضافه کنین یکم اجازه بدین تابه گرم بشه. وقتی شما تابتون گرمه، در نهایت وقتی روغن رو اضافه میکنید روغنتون زودتر به دمای مطلوب میرسه، ولی وقتی تابتون سرده و از اونورم روغن سرد رو اضافه میکنید باعث میشه که روغن بیشتر حرارت ببینه و فساد روغن بیشتر میشه. گرم شدن با داغ شدن فرق میکنه ها. ما تابمون هیچ وقت رها نمیکنیم رو شعله و ول کنیم بریم. خود داغ شدن میتونه کلی مشکل برای ما ایجاد کنه. به طور مثلا شما وقتی یه تفلون رو ول میکنین رو شعله و میرین، چندین نوع ماده سرطانزا تولید کنه. پس گرم شدن تابه هست نه داغ شدن تابه. مرحله دوم مرحله اضافه کردن روغن هست. بهترین روغن هایی که شما میتونید اضافه کنید یکی روغن زیتون ریفاین شده هست. روغن زیتون ریفاین شده با روغن زیتون بکر، فرابکر، اینا با هم فرق میکنه. اگه تفاوتشون نمیدونید پس فعلا اضافه نکنید. بعد روغن سرخ کردن هست، روغن کنجد هست. اینا روغن های مطلوبی هست که شما میتونید اضافه کنید. یا کره هممون میدونیم که اضافه کردنش یه عطر و طعم خیلی خوبی به تخم مرغ میده، ولی خب مشکل کره اینه که اسید چرباش اسید چرب‌های کوتاه زنجیر هست و خیلی زود میسوزه یا رادیکال آزاد میکنه. به خاطر این ما میگیم تو این مرحله حداقل کره اضافه نکنید. اگه خیلی دوست دارین کره اضافه کنین و مشکل اضافه وزن و اینا هم ندارید و واقعا تخم مرغ با عطر کره دوست دارید، بهتر هست اول با یه روغن خنثی مثل روغن کنجدینا که عطر خاصی یا طعم خاصی نداره تخم مرغتون رو بپزین. بعد اون آخر کار بعد که شعله رو خاموش میکنین یه کوچولو مثلا کره رو اون موقع قرار بدین. خب بعد از اینکه روغنمون انتخاب کردیم میرسیم به اینکه چقدر ما روغن بریزیم. معمولا به ازای هر تخم مرغ یک قاشق غذاخوری تا نهایت 2 قاشق غذاخوری بس هست. وقتی که ما تخم مرغ رو اضافه میکنیم اگه روغن خیلی زیاد باشه خب باعث میشه که ما کالری اضافی دریافت کنیم و خب اون چاقی‌های بعدش داشته باشیم. از این طرف اگه ما خیلی روغن رو کم اضافه کنیم خب باعث میشه که تخم مرغمون خیلی تبدیل بشه به تعدیق و پروتئین‌های تخم مرغ دفرمه بشن و اون بافت ناخوشایندی که خودش ممکن هست برای ما ترکیبات سرطانزا تولید کنه بیشتر بشه. وقتی هم روغنتون رو اضافه کردین اجازه بدین باز یکم روغن گرم بشه بعد تخم مرغ اضافه کنین، چون اگه ما به روغن یخ سریع حالا تخم مرغ یا هر ماده غذایی سرخ کردن دیگه رو اضافه کنیم خیلی سریع این روغن یخ وارد اون غذا میشه و اصلا نمیپزه غذا و در نهایت وقتی شما تخم مرغ سرو میکنید میبینید که روغن بیشتری خوردید و بیشتر باعث چاق شدنتون شده. مرحله بعدی مرحله اضافه کردن تخم مرغ هست. بهتر هست که شما قبل از اینکه بخواید نیمرو درست کنین تخم مرغتون از توی یخچال در بیارید و اجازه بدین یکم به دمای محیط برسه. اگه خیلی یخ باشه خب دمای روغنمون رو میندازه و باز هم مشکلات اضافه بحث روغن بود که خدمتتون گفتم و هم مشکلات پیش میاد. بهتر است که ما تخم مرغ رو که میخوایم اضافه کنیم دمای محیط باشه.
اصولی تر هست که شما تخم مرغتون رو اول توی ظرف جداگانه یا توی کاسه جداگونه بشکنید و بعداً اضافه کنید به تابه تا اینکه حالا تخم مرغ مستقیم تو تابه بشکنید. هرچند شکوندن تخم مرغ تو تابه خیلی حس خوبی داره، یکی از نشانه‌های حرفه‌ای شدن آشپزا اینه که میان تخم مرغ با یه دست میشکنن و حالا خیلی کار سختی هم هست. ولی خب حالا از نظر اصولی بهتر این هست که شما اول تخم مرغ رو توی ظرف جداگانه بشکنید و تخم مرغتون از نظر کهنگی، از نظر فساد، اینکه خون توش هست یا نیست، اینا چک کنید، چون ممکنه یه وقت بخواید 5-6 تا تخم مرغ همزمان بپزید. این جداگونه سرو کردن و شکوندناش توی کاسه و بعد اضافه کردن کمک میکنه بقیه غذاتون خراب نشه. از طرفی شما وقتی تخم مرغ رو توی ظرف میشکنید با ارتفاع کمتری وارد روغنش میکنید و روغن پخش نمیشه. توی مرحله خیلی از ماها میایم نمک، فلفل و سایر ادویه ها رو اضافه میکنیم که باز بهتر هست توی مرحله این ادویه ها رو اضافه نکنیم. چرا؟ چون ادویه‌ای مثل نمک حاوی سدیم هستن و با روغن وارد واکنش میشن و افزایش واکنش‌های اکسیداتیو و تولید ترکیباتی که باز اینجا برای ما مناسب نیستن. بهتر هست که ما کل نمک، فلفل و سایر ادویه ها رو آخر اضافه کنیم. مرحله بعدی مرحله پختن تخم مرغ هست که به خاطر اینکه در کل دنیا درصدی از تخم مرغ‌ها به سالمونلا آلوده هستند، FDA و سایر سازمان‌های بهداشتی و غذایی به ما توصیه می‌کنن بذارین سفید و زرد کامل بپزه، مثل حالتی که توی تخم مرغ آبپز هست. شاید بهترین حالتش هم اون حالتی است که ما زرد و سفید رو قاطی می‌کنیم، در حالت سرخ کردن منظورم هست، و کامل میپزه اون حالت بشه. ولی خب وقتی ما به اون حالت بخوایم برسیم دیگه اسمش نیمرو نمیشه دیگه. ما می‌خوایم نیمرو هم داشته باشیم. نیمرو ممکن هست یا در بیشتر مواقع یک کم ممکنه حالت عسلی داشته باشه، به خصوص اون زردش. ولی خب حالا نکته‌ای که حداقل رعایت کنیم این باشه که افرادی که سیستم ایمنی ضعیفی دارن، مثل افراد سالمند، مثل کودکان خردسال، مثل خانم‌های باردار، خانم‌های شیرده، یا کسانی که شیمی درمانی میشن یا به بیماری خاصی مبتلا هستن، ترجیحاً اونا تخم مرغ عسلی نخورن، چون بیشتر سالمونلا معمولاً توی زرده تخم مرغ ممکنه قرار بگیره. حالا اگه ما بخوایم تخم مرغمون حالت کروی داشته باشه و بهتر بپزه، چه راهکارهایی داریم؟ خب چند تا راهکار هست. یکی از اون راهکارها این هست که میان تابه رو کج میکنن و اون اضافه روغن رو مثلا زرد و سفیده میریزن. ولی وقتی بتونین این کار انجام بدین، احتمالاً روغن زیادی از اول ریختین که باز مناسب نیست. یک کار دیگه که معمولا انجام میدن این هست که میان سر میذارن برای تابمون. گذاشتن سر برای سرخ کردن به طور کلی زیاد توصیه نمیشه، چون باعث میشه بخار غذا و بخار آب غذا با روغن قاطی بشه، خودش میتونه ترکیبات ناخوشایند سرطانزا و رادیکال آزاد کنه. هرچند که حالا پختن تخم مرغ خیلی کوتاه هست و شاید به این مرحله نرسه، بهترین کاری که میتونید بکنید این هست که بیاید تخم مرغ رو فلیپ کنید، یا اینکه مثلا برعکسش کنید، که حالا اینو یا با خود تابه میتونید انجام بدین، حالت فلیپ کردن بهش میگن، یا اینکه بیاید با مثلا ملاقه این کارو انجام بدید، تخم مرغ رو برعکس کنید، حالت کروی هم حفظ میشه. تو بخش نهایی هم که بخش سرو کردن هست، شما میتونید ادویه ها رو اضافه کنید، به خصوص فلفل سیاه با تخم مرغ نیمرو خیلی طعم خوبی میده، میتونید حتما اضافه کنید. پیازچه، منظورم ساقه پیازچه است، اگه نگینی کنید و خیلی کوچیک کنید، خیلی خیلی هم ظاهر حرفه‌ای میده، هم طعم خوشایندی داره. شما بیاین یه نون تست رو یه کوچولو کره بذارین، حالا یا توی توستر یا توی آون یا توی فر، توی حتی تابه قرار بدین، یکم برشته بشه، بعد اونو کنار تخم مرغ نیمرو سرو کنین. به شدت طعم فوق العاده ای میده. اصلا کنار خیلی از صبحونه ها مثل صبحونه انگلیسی یا سایر دیش ها هست و شما میتونید اینو ببینین، خیلی طعمشون به هم میاد. خب این تمام نکاتی بود که در مورد پختن تخم مرغ ما به ذهنمون رسید. سعی کردیم از اول تا آخرش رو کامل پوشش بدیم.